سلام بر بینندگان خوب تلویزیون عصر امروز، به خصوص برنامه چهره ها. طبق هر چهارشنبه در خدمت خانم سوسن صفا، هیپنو درمانی که یکی از کارهای بسیار بسیار خوب و تجربه که در این کار دارن فوق العاده است. خوش آمدید. مرسی فروشتن، خیلی ممنون. همینطور سلام به بینندگان عزیز تلویزیون عصر امروز میکنم. ممنون از وقتی که گذاشتین و به این برنامه توجه میکنین. هفته خوبی داشتیم؟ عالی بود، خیلی ممنون. خب بسیار عالی، بسیار عالی. خب دلمون میخواد اون هفته که خیلی برنامه‌تون، یعنی در حقیقت دو باره که ایشون در تلویزیون عصر امروز در برنامه چهره ها حضور دارن و هر دوبارش خیلی مورد توجه دوستان واقعا قرار گرفته. میخوام ببینم امروز چه صحبتی دارین در ارتباط با همین هیپنودرمانی، در ارتباط با دوستان عزیز که آگاهی بیشتری داشته باشن نسبت به این زمینه. حتما با توجه به این که هیپنودرمانی که یعنی هیپنوتیزم میشین و بعد بهتون تلقینای مثبت میشه، یک علم خیلی جدیدی هست پوری جان و البته شاخه از این علم بوده، ولی زیاد به خاطر اثراتی که داشته و جواب نداشتن که این اثرات چطور اتفاق افتاده از نظر فیزیولوژی، یه مقدار در خفا بود و رو نمی اومد، چون میخواستن برن روش تحقیق کنن و ببینن که اساساً چجوری یهو میشه که یک شخص، حالا اگر توی نمایش روی صفحه است، یهو میبینین که با صدایی که بهش دستور میدن، تلقین میدن، مثلا صدای مرغ و در میاره، یا ممکنه راه رفتنش کجاکی بشه یا هر تلقینی که بهش میدن در جا همون کارو میکنه. این یه خورده به خاطر اون شوا و نمایشنامه هایی که در صحنه ها اجرا میشده در تمام دنیا و بعد هم هالیوود هم اینو پشتیبانی کرد با فیلم هایی که ساخت و یهو ناگهانی به مردم دنیا نشون دادش که این هیپنوتیزم شدن ممکنه شما رو از فکر عادیتون دور کنه و شما رو اتوماتیکوار و خودکاروار یهو به حرکاتی در بیاره که ناخودآگاه انجام بدین، مردم رو از این فن، از این علم دور کرد. چرا هالیوود؟ هالیوود مرکزیه که خیلی ادبیات رو ما از اونجا یاد میگیریم. حتی من در برنامه‌های قبلی توضیح دادم خدمت بینندگان که حتی من شخصی رو داشتم امریکایی بود که تمام زندگیشو بر اساس شخصیت جان وین گذاشته بود، چون از پدر محروم شده بود در یک سالگی. اینه که واقعا هالیوود برای خیلی از ماها شده رول مدل، شده مثل این که ما اون رو برای خودمون میکنیم یک مدل برای رفتارامون. خب کلن هر مووی، هر فیلمی که میاد رو اکران، این یعنی نشانه یک نوع زندگی افرادی هست که در جامعه انجام میشه. 100%. البته با فکرهایی که دارن الان میکنن و رسیدن به این نتیجه که چقدر تصاویر میتونه مهم باشه بر روی اذهان، الان این در رو باز کردن. یعنی ذهن این که شما بترسین از هیپنوتیز شدن در البته درمانی به توسط همین هالیوود داره شکسته میشه. به خاطر چی؟ برای اینکه متوجه شدن که تمام ذهن ما با تصویره که داره عمل میکنه. حالا ممکنه اشخاصی که نابینایی محروم هستن بپرسین پس اونا چی که نمیبینن؟ اونها با حسای دیگرشون از حسای دیگه ای استفاده میکنن، مثل بو، مثل لمس بدنی. اونها اون تراوشات عاطفی و حسیشون رو از اونجا میگیرن، ولی کسایی که نگاه میکنن و چش دارن و میبینن، از تصاویری که ما تصویر ذهنی خودمونو و دنیای بیرونمونو میسازیم. بله. یکی از همین چیزهایی که هست در هیپنوتراپی و خیلی ما برامون جالبه این تصویره که یعنی چطور اشخاص وقتی که در ترانس هستن عزیزان، یک حالتی هست که خواب و نیمه خوابه، این حالت پیش بیاد شما تصویرهای ذهنیتون رو میتونین عوض کنین.
و ما با این عوض کردن تصاویر ذهنی میتونیم معجزه ها بکنیم. و یک نفر رو که تصویری از خودش داره که اصلا مطابق با اون چی که حالا داره زندگی میکنه نیست، میتونیم اون تصاویر رو که خودش به ما میگه ما از اون تصاویر کمک کنیم و در ذهنش قرار بدیم. با تمرین کردن اون تصاویر هویت این رو جابجا میکنه، از اون چیزی که باور کرده یک عمر درست به تصویری که حالا دوست داره تبدیل بشه به اون فرم در میاد. و این در هیپنوتراپی کاری که ما میکنیم این هستش که ما با ذهن ناآگاه، با ضمیر ناآگاه شما در اسکار میکنیم. این در حقیقت آگاهی میدین به افراد. بله درسته. حالا من با اجازه شما پوری خانم جان میخوام یک توضیح از اولش بدم که حتماً. در هیپنودرمانی اساس کار ما اینه که ما با فکر شخص، با ذهنش کار میکنیم. یعنی برخلاف اینکه روان پزشکی با درمانهای دارویی به نتیجه ای میرسه طبق تئوری آکادمی و بعد با داروها درمان میکنه شخص رو، یا روانشناسی که با صحبت کردن، صحبت تراپی میشینه و صحبت میکنه 6 جلسه 10 جلسه، ما برعکس اون با ذهن خود شما کار میکنیم. ما هیچی از بیرون ور نمیداریم بیاریم بذاریم در ذهن شما. چرا و چطور؟ عزیزان فکر ما در درجه اول باید یه تعریف کلی بکنیم که چی جوری تشکیل شده. وقتی که ما متولد میشیم دارای 2 گونه عمل هستیم. یکی ترس، که این ترس ما اینه که ما از جایی اگه بیفتیم پایین، و یکی صدای بلنده. یعنی از زمانی که به دنیا میام این دوتا ترس با شما هستش، همراه هست اتوماتیک وار به صورت خودکار. بچه از این که جایی بیفته میترسه و از این که صدای بلندی بشنوه عکس العمل نشون میده و این دوتا اثر میذاره روش. این تا اینجا گفته شده. در این ترس 2 نوع هست عکس العمل انجام میشه که اون هم در همین جا نهفته. یا میگن به انگلیسی فایت میکنیم، یعنی میجنگیم، که انگزایتی از این قسمت میاد، یعنی استراب. یا فلایت میکنیم، یعنی دور میشین، که افسردگی شدن و افسرده شدن و به گوشه پناه بردن و خوابهای زیاد کردن به جای اینکه رو در روی مسائل شدن جزء مشخصات این دوتاست. پس ما با ذهن بسیار پاک صاف به دنیا آمدیم و این دوتا عکس العمل ها در ذهن ما نهفته است. حالا هر چیزی که به ما بدن از بچگی، از موقعی که متولد میشیم تا 8 سالگی، هر چیزی که به شما داده بشه در ذهن ناخودآگاه شما ضبط میشه، درست مثل یه جعبه جادویی. هر چیزی که به شما بدن شما از بعد به تولد تا سن 8 سالگی، درسته. چرا؟ برای اینکه ما در اون سن نه قدرت کلام داریم که بتونیم صحبت کنیم، نه قدرت عکس العمل و عملی رو میتونیم به خودی خود انجام بدیم. ما فقط مطیع و مطاع محیط اطرافمون هستیم. و در همین سن هستش که ما ذهن ضمیر ناآگاه خودمون رو، که به انگلیسی بهش میگن ضمیر subconscious mind، تشکیل میشه. یعنی ضمیر ناآگاه، اسمش روش عزیزم، یعنی ضمیر ناخودآگاه. یه مثالی که میتونم بذارم براتون، مثل این که نوشتن رو وقتی بچگی یاد میگیریم ما و مدرسه میریم، خیلی سریع ما این نوشتن و سواد خوندن و آموزش رو ما در اون سن یاد میگیریم. بله. یا شنیدیم که میگن اگه هر کاری میخوای بکنی، بچه تو میخوای با موزیک آشنا کنی، هر آلت موسیقی رو میخوای باهاش آشناش کنی،
برابر این بهتر از سن 3، 4، 5 سالگی، واسه اینکه در اون دنیا همه چیز رو در اون دنیای خودش بچه سریع ور میداره به صورت ناخودآگاه. خب برای همینه میگن از سن، از زمانی که به دنیا تا 5 سالگی بچه شخصیت میگیره، شخصیتش فرم میگیره در منزل. این نظریه فروید بوده. بله. ولی شاگرد اون به اسم اریکسون که البته به عنوان تجربی رفته بود پیش فروید کار کرده بود، بعد از سالها متوجه شد که فرق میکنه. فروید خیلی تاکید داشته که هر چیزی به ذاته و تا 5 سالگی دیگه تکمیل میشه، ولی هیپنوتراپی متأثر شده از تئوری اریکسون که جواب داده تا حالا و به خاطر همین دارم بیشتر دانشگاه ها روش حالا تاکید میکنن. و رشته من که همون رشته هیپنودرمانی بالینی بهش میگن، یعنی کلینیکال هیپنوتراپی، منظور از بالینی اینه که پزشک ها میان از ما کمک میخوان. بله. به خاطر اینکه حالا متوجه شدن که این درمان که حالا اریکسون هم تئوریش تا حدود زیادی متأثر شده در درسای روانکاوی رشته های روانشناسی بالینی، میتونه کمک کنه و نتیجه های زیادی گرفتن تو اینجا. اریکسون میگه که در مرحله تکامل انسان از همون بدو تولد تا 65 سالگی به بالا شما مراحل رشدی دارین که از 8 مرحله میگذره که من حالا جاش نیست همه رو در این برنامه بگم و انشاءالله قدم به قدم میتونیم 100% با بینندگان عزیز بعدا راجبش صحبت کنیم. من کتابی البته نوشتم به نام Why Hypnosis for Personal Development که اگر بارکدش بیاد این زیر تصویر، زیر تصویر ما بارکدش ممنون، دستتون درد نکنی، خیلی تشکر. این بارکد عزیزم شما اسکن کنین با دوربینتون، میتونین برین روی آمازون میبرتتون و میتونین از اونجا این کتاب رو بگیرین، تهیه کنین. درسته که این کتاب انگلیسی هست، ولی هر کسی از سن 16 ساله به بعد این کتاب کاملا در زبان روان انگلیسی به سادگی توضیح داده که چطور افکار تکمیل میشن، شکل میگیرن، رفتار چطور میشه که در شکل در ذهن ما شکل میگیره، همه اینها و حتی خود هیپنوتیزم درمانی در این کتاب پوری خانم جان اومده. بله، یعنی خودشون هم میتونن با اتمام این کتاب متوجه بشن که هیپنوتیزم چجوری خودشون رو بکنن. حتی 13 مورد از مواردی رو که بهشون خیلی برخورد کردیم، مثل استراب که انگزایتی بهش میگن، دپرشن، افسردگی عمیق، حسادت، جلسی و و خیلی چیزهای دیگه هستش، حتی ترک سیگار، گفتار درمانیاش در آخر این کتاب اومده که شما عزیزان اول با تموم کردن، با خوندن کتاب شروع میکنین به توضیح دادن برای خودتون که چجوری تمام این عادتها برای شما تشکیل شده و بعد به اون قسمت کتاب تشریف خواهیم برد و برای خودتون گفتار درمانی میکنیم و خیلی ساده است. پوری خانم جون میتونن صدای خودشون رو از رو کتاب بخونن، ترجمهش هم میتونن بکنن، خیلی ساده است و اون رو ضبط کنید و شب قبل از اینکه به خواب برن در رخت خواب برای خودتون بذارین توی گوشی و گوش بدین. و اینجا واجبه که من این رو خدمتون بگم عزیزان بیننده که هر عادتی که شما دارین 21 روز اگر عادت جدیدی رو میخواین تمرین کنین میاد در جای عادت قدیمی شما. فقط باید 21 روز بخواین و همت کنین شما و دو زمان هست که بهترین ساعت هاست برای اینکه شما افکار که دوست دارین و الان جایگزین این فکر قدیمی کنین. یکی نیم ساعت قبل از اینکه به خواب عمیق برین و یکی نیم ساعت قبل از اینکه از خواب صبح بلند میشین از رخت خواب.
این دو زمان بهترین ساعتهایی هست که شما میتونید به ذهن خودتون تمرین بدین با رفتارهای جدید، عادتهای جدید، هر طور که میخواین. من یه سوال از شما داشتم، این هیپنودرمانی در بیخوابی افرادم کمک میکنه؟ 100%. چطور کمک میکنه؟ یکی از کارهایی که ما میکنیم در هیپنوتیز درمانی، درمان بیخوابی یا کمخوابیه. کمخوابی میتونه علت این باشه که شما خسته هستین، حتی زیاد کار میکنین و فکرتون مدام درگیر میشه و جواب از بدنتون نمیگیرین برای استراحت کردن. ما اینو پوری خانم جون عزیز با در ترانس گذاشتن، در هنگامی که تشریف میارن به آفیس ما، ما بهشون توضیح میدیم، در ترانس میرین و در اون ترانس تصویرایی رو برای شما ایجاد میکنیم که شما کاملا از مشکلات روزانه تخلیه میشین و کاملا فقط تمرکزتون به روی خوابتون خواهد بود. و اینکه حتی پوری خانم جان چه ساعتی رو شما میخواین بخوابین در ذهنتون ایجاد میکنیم، از اینکه خودتون به ما میگین، مثلا میگین من 10 شب دوست دارم خوابم ببره حسابی تا صبح 6 صبح بلند شم. ما این ساعتها رو در ذهن شما تداعی میکنیم و عادت میدیم به مرور به ذهنتون که اتوماتیک وار شما ساعت خواب پیدا میکنید و بعد از مدتی، البته با تمرین اینکه افکار اضافی و زیادی رو تخلیه کردین و به خودتون اجازه دادین، بدنتون رو آمادگی بهش دادین، اون موقع است که خواب عمیق رو هم تجربه خواهیم کرد. 100%. خیلی عالیه، چون ببینین خیلی از افراد هستن از سن فکر کنم 50 به بعد دچار بیخوابی‌های وحشتناک میشن و خیلی هم خطرناکه، میدونین. خب خیلی از افراد روی دارو هستن که با دارو میخوابن که خود اون دارو یه مشکلات خاص خودشو میاره، ولی با هیپنودرمان اگر به این شکل شما میگین درمان بشن، خب خیلی براشون مفید خواهد بود. بله پیرو خانم جان، همینطور هم هست. برای همینه که ما اینجاست از پزشک اونها استفاده خواهیم کرد. یعنی پزشک داخلیشون، عمومیشون. 100%. اگر حتی روان پزشک دارن، روان پزشکاشون به ما میگن چه داروهایی اینا دارن مصرف میکنن، شخص مورد نظر باید لیست داروهاشو بیاره، دکتر عمومی، اگر دکتر عمومیشون به ما توصیه کردن، ریفرشون کردن، اگر دکتر روان پزشکشون به ما توصیه کردن که از ایشون تکر کنیم یا بیان برای درمان هیپنوتیز درمانی، برای همین میگیم بالینی. برای اینکه اول باید مطمئن بشیم که داروهایی که شما مصرف میکنین روی خواب شما اثر داره یا نه. آخه این داروها یه مدتی کوتاه اثر داره، ولی بعد که وقتی میسه که بدن عادت میکنه، کم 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 اثرش رو در ارتباط با بیخوابی از بین میره دیگه. ببینیم بستگی داره به چه داروی، نوع داروتون. اگر قند دارین، قند خونتون بالاست، حتی اگر قند خونتون پایین میره بروی خانم جان، همه اینا اثر داره و بعد باید یک رژیم غذایی مناسب رو تقبل کنن عزیزان. ببینین غذا خیلی مؤثر هست، یعنی برای قبل از خواب، حتی برای قبل از خواب. خیلی ها میگن من با شکم سیر نمیتونم بخوابم، خوابم نمیبره، در صورتی که در بعضی جاها باید یه مقدار غذایی پروتئین دار شخص بخوره، حتی در 9 شب تا درست به خواب عمیق بره. اینکه هر کسی با یک فرمول بتونه معالجه بشه اصلا امکان پذیر نیست. یکی از زیبایی هیپنوتیز تراپی، یکی از واقعا مشخصه های زیبا در هیپنوتیز تراپی اینه که ما اصلا با یک فن، با یک تئوری، با یک روش با همه نمیریم جلو. آخه کاملا درسته، بلکه همه که شبیه هم نیستن که. دقیقا، و همینطور
هر کسی خواسته های خاص خودش رو داره. بله. در هیپنوتیز تراپی شخص میتونه فقط به اون چی که میخواد فکر کنه، نه اینکه کسی بخواد از بیرون بهش چیزی تحمیل کنه. در هیپنوتیز تراپی شما اگر دوست نداشته باشید حتی کلمه جا به جا بشه، سریع بلند میشین. بله، شما کنترل دارین عزیزان، و هر گونه سخن و شایعی در این مورد که نه فرد در زیر هیپنوتیزم در سطحی میره که دیگه نمیتونه آگاه بشه و بلنشه، اشتباه است. در هیپنوتیز تراپی موقعی که شما با من کار میکنین کاملا هوشیار هستین و حقیقتا هوشیاری شما 100%، چون با اطمینان خاطر اومدین پیش من و میگین من میخوام سیگار رو ترک کنم. هیچ شکی ندارم، من از ذهن هوشیار با شما میام و میرم در ذهنی که ناهوشیارانه انتخاب غلط رو برای شما کرده. خیلی عالیه. فقط یه سوال اینجا هست، واقعا اینه که محدودیت سنی داره برای هیپنودرمانی یا نه؟ البته بستگی داره به این که پوری خانم جان با چه کیسی، با چه چیزی میخوان بیان جلو. باز گفتم ما با روانشناس و روانپزشک صحبت میکنیم. خود من داشتم که 12 ساله بوده، از 12 ساله، ولی بستگی به کیسش داره که در مورد چی اومدن. ممکنه ترسی اتفاقی افتاده در ذهن این بچه 12 ساله که نمیتونه الان تشخیص بده چرا من میرم تو خیابون از سگ میترسم و فرار میکنه و دچار پنیک اتک میشه و یهو میبینی ناراحتی های جسمی داره برای این بچه ایجاد میشه. بله، بستگی داره به اینکه چه حالت هایی داره اون بچه. 100%. ولی عموما من از 16 سال به بالا انتخاب کردم، همونطور که در برنامه های قبلی با شما در میون گذاشتم، به خاطر اینکه عزیزان در اون سن کم کم ذهن هوشیار شما تکمیل شده و به مرزی داریم میرسیم که انتخاب ها رو خودتون تشخیص بدین و انجام بدین. بسیار عالی. واقعا تمام مطالبی که شما گفتین به دقت که وقتی من دارم گوش میدم میبینم چقدر میتونه برای یک شخص مؤثر باشه از زندگی روزمرهش. واقعا اجازه میدیم به یک بریک کوچولو بپردازیم و یک موزیک ویدیویی که بنا به درخواست خودشون با توجه به شرایط فعلی و این زن ستیزی که دولت جمهوری اسلامی در ایران به وجود آورده و در اون وصف این ترانه گفته شده، به اتفاق بریم گوش بدیم و برگردیم.
اسیر زنجیرا کنی، زندگیمو تو قفس هراز لحظه ها کنی. مرد یاقی فکر نکن منو فراموش بکنی، این زن ایرونی رو بتونی خاموش بکنی. اگه آیات خدایی واسه من سنگ و سنگسار، برا تو ای بی حقیقت رقص مرگ پای دیوار. من که ایران دختبارم، نام ایران اعتبارم، کی میتونی برسونی به سیاهی روزگارم؟ من گل باغ زمینم که نشکم یه یقینم، اگه تو بودا و مزدا من خود گردآفرینم. بسیار عالی. برگردیم به سابجکت خوبمون واقعا که خانم سوسن صفا مطرح کردن، و من یه سوالی از شما دارم در این زمینه، و اینه که درگیری ذهن از نظر از طریق هیپنودرمانی به چه شکل خواهد بود؟ مرسی، خیلی سوال عالی، خیلی عالی، مرسی خانم بجان. دقیقا این درگیری فکری ما، خب وقتی که ما داریم رو به جوش هستیم، این اتفاق در همه میفته، حتی در بچه ها هم میفته. بچه 8 ساله که درگیری فکر داشته باشه، بچه 8 ساله، 12 ساله چرا این اتفاق میفته؟ و اگه زیاد ادامه پیدا کنه، بعضی موقع اگه شدت داشته باشه، مسئله ای باشه که نتونه حلش کنه، به تروما یا بحران تبدیل میشه. در صورت عادیش ما میگیم فکرمون خیلی مشغوله. چرا؟ ببینین عزیزان، ما انسان هستیم با ابعاد بسیار گسترده معنوی، البته که از نظر احساسی فقط 5 حس ما ممکنه شناخته شده باشه، ولی ما گسترده تر از اینها هستیم. چرا که این روزا شما میتونین با یک کلیک میبینین که در بروی شما باز میشه، در گاراژ بروی شما باز میشه، با یک کلیک تلویزیون شما روشن میشه، و اینها ماشین هستن، بالا میره زندگی. آیا هیچ موقع دقت کردین چی بین اون وسیله‌ای که شما ریموت اسمشو میذاریم و اون وسیله‌ای که تلویزیونه و صفحه شیشه‌ایه چی هست؟ بین این دو چه اتفاقی میفته؟ شما مملو از اتفاقات جالب و حیرت انگیز هستین. دقیقاً فراتر از این نیروهایی که با ماشین تسخیر شده و ازش استفاده میکنن و ما تعجب میکنیم و هیجان بهمون دست میده، اگر پیدا کنین اون نیرویی که شما به عنوان انسان هستین، تحیر آوره. یکی از چیزهایی که باعث درگیری فکر افراد میشه، کوچک کردن انسان هاست. توسط چه کسانی؟ به توسط همون کسانی که افکار خودشون کوچیک شده، در جعبه مونده. میگن از کوزه تراوت، همون که در کوزه است، همچین ضرب المثلی در فارسی هست، و هر آنچه در اوست. ما نمیتونیم افراد رو به زور عوض کنیم، ما نمیتونیم اونها رو از اونچه که یاد گرفتن و بهشون زور شده و اجبار شده بخوایم بهشون بگیم که تو باید این رو بشکنی. اولین کاری که شما میتونین بکنین این که خودتون خودشناسی کنین، خودتون رو دریابین. کمک به خود کردن از توی خانواده شروع میشه.
خانواده یک نفرم میتونه باشه عزیز. اگر که شما درگیری فکری داشته باشی، چه یک نفر باشین چه شش نفر در یک خانواده بسیار شلوغ و پرمشغله، ولی میگین باز تنها هستم، باز درگیرم. چرا؟ برای اینکه باید از شر یک عقایدی که سالهاست در ذهن ما، در زندگی ما به کرات اتفاق افتاده و متوجه منفی شدن نتایجش شدیم، ولی در ذهن آگاهمون، در اجتماعمون، در هوشیاریمون، در بیداریمون توانش رو از ما گرفتن که بروز بدیم. یعنی به قول فارسی میگن دو تا چهار تا، به ما دارن به زور میگن نه دو تا هشتا، یا نه دو تا همون دوتا. مسلمه درگیری فکری پیدا میکنی، مسلمه به خیابون ها ریخته میشیم، مسلمه که اعصابمون خرد میشه، چون نه اون طرف نه طرف ما راه حلی نداریم برای این. از خود شروع میشه. هیچ دینی نتونسته تا الان جواب سوال انسان رو برای خودشناسی بده، مگر اینکه آدمی که 40 روز برای خودش وقت گذاشته باشه. اگر از تمام پیغمبران شما دارین صحبت میکنین، اونا کسایی بودن که رفتن در عزلت نشستن، حالا به یه ناخودآگاهی رسیدن و خواستن از یه چیزی که کشف کردن در تنهایی به خود آگاهی برسن برای خودشون. اگر دقت کرده باشید، اونها هم اسمشون پیغمبر هست، خدا نیست. اونها فقط پیغام داشتن. آیا پیغام داشتن به زور میشه؟ پیغام رو شما میشنوین و بعد در خودتون میشینین حلاجی میکنین، آیا این فرصت به شما داده شد که از پیغامی که شنیدین استفاده کنین، ببینین که با ناخودآگاه شما، با هوشیاری شما مطابقت داره؟ در زندگی تجربه بهتون اجازه دادن تجربه کنین و بعد به خودتون بگین بله، من این رو، این پیغام درسته، من قبول میکنم. تئوری، دانشمندان، محققان، همه و همه در جایی در خودشون این تغییرات رو میبینن که به بیرون ساته میکنن. درگیری ذهنی به خاطر اینه که ما نمیتونیم خودمون باشیم. فرقی نمیکنه شمایی که خانومی هستین که در خونه مشغولین و از صبح تا شب دارین آشپزی میکنین، زحمت میکشین، بچه بزرگ میکنین، ولی اونقدر که باید خودتون رو باید روش میدادین و علایق شخصی خودتون میرسیدین و نتونستین برسین، این درگیری ایجاد میکنه. خانم دکتر ببخشین، خانم سوسن صفا، این درگیری فکری و ذهنی در افراد، شما فکر نمی کنید شاید به خاطر محدودیت های کاری که برای خودشون به وجود آوردن، هدف ندارن، هدف مندی ندارن تو زندگیشون که چه باید بکنن؟ دقیقا این رو میفهمم که چی شما میگی. مرسی پوری خانم جان. درگیری ذهنی، اگر که حتی شخص بگیم در اجتماع بسیار محدودی هست، شما نمیتونی با خنجر به دست گرفتن چیزی رو عوض کنی. نه اصلا. خنجر به اون شخصی که روبروی شما وایستده جواب چی میده؟ حالت ترس میاره و اون هم مجبور از خودش و اون باورهایی که در خودش هست دفاع کنه، چون هویتش رو اون شکل داره. اگر ما در محیطی انتخاب کردیم که 40 سال از یه چیزی صحبت کردیم، به به و تعریف کردیم و نسل‌های بعد از نسل‌ها همین رو به زور قبول کردیم، شما نمیتونین همینطور یک شبه به یک چیز سمبولیک بگین که اون چیز غلطه. برهان و دلیلم نمیگم برای کسی بیاریم، ولی اول از خودمون شروع کنیم، ببینیم انتخابامون درسته؟ آیا واقعا من چیزی که میخوام رو دارم، خودم میرم دنبالش، عمل میکنم؟ خب خانم صفا، بعضی از افراد اصلا فکر میکنن ذهنیتشون پاکه، یعنی بیلیف دارن خودشون رو تو این زمینه،
اینا چی کار باید بکنن؟ در صورتی که دورا دور وقتی شما متوجه میشین، میبین با توجه به اعمال و رفتار و کردار و صحبتهایی که میکنن متوجه میشین که چقدر اینا مشکلات ذهنی و فکری دارن. دقیقا پوری خانم جان، به قول ویلیام جیمز، اگر کاری کردی که میبینی نتیجه مثبت داشته خب بکن، ولی اگه نتیجه منفی داشته آیا باید دوباره کرد؟ تصمیم گیریش با شماست. اینه که هر کدوم ما به فراخور سن و حالمون یه تجاربی رو کردیم در زندگی. آخه بعضی قدرت تصمیم گیری ندارن، با زور این و اون، با فشار این و اون، حالا چه بد چه خوب، اون شخص تصمیم میگیره. با این نوع افراد میشه از طریق هیپنو درمانی درمانشون کرد؟ 100% میشه. خب ببینین عزیزان، هر موقع شما درگیری فکری پیدا کردین، ضمیر و هوشیار شما داره میگه چیزی مطابق اون چیزی که به صلاح شماست نیست. شما در یک اجتماعی بزرگ شدی که با یک سری قوانین خیلی سخت بزرگتون کردن، و بعد میرین یک کشوری و دنیایی رو میبینین که چقدر فقر داره. یعنی دیگه به شما نگفتن که 100% تو نباید این غذا رو بخوری، حرامه. شما احساس میکنین که دوست دارین غذا رو بخورین، ولی مدتی میخورین شاید طبعا دوست نداشتین. پوری خانم جان، اونجا دیگه تصمیم آگاهانه شماست، کسی به شما زور نکرده. درسته که در محیط و اجتماع ما باید یه سری قوانین، ضوابط برای رفاه عمومی داشته باشیم، ولی اگر اونها رو حفظ بکنیم چیزی از توش نمیاد بیرون جز تهجر و فشار و از همگسیستگی. و اینه که اگر شما فکر میکنید که به اجبار کسی تصمیم گرفتین، همونجا جلوشو بگیرین. همونجا که فکر کردین که من الان کاری که دارم میکنم به اجبار این شخص یا این فرم یا به خاطر هر دلیلی، حتی کمبود پول، حتی اینکه من تو زندگیم کسی رو نداشتم، مجبور شدم این آقا رو انتخاب کردم، این خانم رو انتخاب کردم، اینها همه پس از نقصان میاد، از جای اشتباه میاد. میتونین عوضش کنین. چطور؟ در صورتی که خودتون رو درک کنین، نه اینکه طرف مقابل رو. اول باید بیاین پیش ما، جوانب امر رو ببینین، ترجیح بدین به کدوم راه منطقیه برای شما، با ما هم صحبت میکنین و ما بهترین طریقی رو، روشی رو که به ذهن شما و در زندگی شما با روش زندگی شما سازگاره، اون رو به شما تلقین میدیم و راه رو براتون و فکرتون باز میکنیم. بسیار عالی. دیگه یواش یواش داریم به آخر برنامه میرسیم. حالا شما یک مقدار بیشتری در مورد، البته مختصر و مفید که این زمان تو این زمان گنجیده بشه، یک مقدار از روش کاراتون در آفیستون به چه شکلی انجام میدی؟ ببینین عزیزان، شماره تلفن تماس من 310-270-6005 هست و آفیس من در ونچورو بلوار قرار داره در انسینو. هر زمانی که شما خواستین میتونین به این شماره یا تکس کنین یا تماس تلفنی بگیرین. من در خدمت شما هستم 7 روز هفته، هر روز از ساعت 9 صبح تا 9 شب در خدمت شما عزیزان هستم. برای افرادی که کار میکنن دیگه آخر برسن، یعنی شنبه و یک شنبه اویلیبل هستم. بله هستم. و اولین کاری که ما میکنیم یک جلسه 2 ساعته هست که شما تشریف میارین، ما باز میکنیم مسائل رو، شما توضیح میدین، براتون تشریح میکنیم از کجا اومده شروع میکنیم و بعد بهتون هیپنوتیزم رو کاملا تشریح که کردیم، شما رو در یک ترانس قرار میدیم که تجربه کنین که با توسط خودتون این کار چطور انجام میشه و در اون حالت شما متوجه میشین که کاملا اختیار دست خودتونه
در جلسه اول شما فقط ریلکسیشن عمیق رو تجربه خواهید کرد عزیزان، یعنی 20 دقیقه از اون 2 ساعت رو شما به یک آرامش فوق‌العاده‌ای که حتی پوری خانم جان بعضی موقع ها اشخاص دوست ندارن از اون حالت بیان بیرون، به اون حالت برده میشین و بعد جلسات دیگه فقط 1 ساعت هست. در چند جلسه میشه بهبودی پیدا کرد؟ جالب، حد بهبودی ذهنم. بسیار سوال خوبی کردین عزیزان. این بستگی به خود شما و آمادگی شما داره. بله. من داشتم کسی که در یک جلسه داشته با من و رفته و خودش رو درمان کرده و از این رو به اون رو شده و حتی من میبینم داره به دیگران الان کمک میکنه. چرا؟ برای اینکه واقعا انگیزه داشتن و قاطعیت شرط اول رو میده، یعنی حرف اول رو میزنه. اگر شما میخواین وزن کم کنین، واقعا باید به این رسیده باشین که من یه وزن متعادل مثلا 125 پوند میخوام. این رو باید اون موقع که مطمئنین تشریف بیارین پیش ما، یا اگر سیگار واقعا مطمئنین میایین پیش ما و اون موقع ممکنه شک و تردید هم به همیشه. شک و تردید ها با صحبت ها کم کم بستگی داره. از 3 جلسه تا 6 جلسه ما میگیم 100% میشه ریکاوری کرد و تأثیر گذاره. 100%. ولی از 6 جلسه به اونور هم ممکنه شما احتیاج داشته باشین، مثل هر چیز دیگه ای، مثل اینکه دارین یه چیزی رو تعمیر میکنین، مثل اینکه حمام میرین، برای اینکه باید تجدید کنین و ادامه بدین و از این پوست به پوسته جدید برین، باید شاید ماهی یه بارم تشریف بیارین پیش ما تا روزی که خودشون میگن. پوری خانم جان، اشخاص خودشون به ما میگن من نمیخوام دیگه، احتیاجی ندارم، من الان میتونم احساس میکنم دیگه اون چیزایی رو که میخواستم رو خودم انجام بدم و بعد خودشون انتخاب میکنن. فامیلی درمان هم داریم؟ بله، البته به صورت جدا داریم. که اگر زوجها خواستن که بیان، ما اول 2 ساعت با خودشون زن و شوهر صحبت میکنم و بعد تک به تک تصمیم میگیریم که در چه ساعتهایی با هر کدوم جداگانه کار کنیم. دیگه به آخر برنامه رسیدیم. متاسفانه خیلی خوشحال شدم از اینکه در کنارم بودین. با توجه به مطالبی که فرمودین، انشالله تا هفته آینده. فقط از بینندگان عزیز میخوام خواهش کنم که برنامه چهره ها، یعنی برنامه تلویزیون عصر امروز در جلویز هست، رو آنلاین هست و رو فیسبوک چهره ها هستش و شما میتونین برین ببینین و به خصوص در برنامه چهره ها اگر صحبتی، سوالی، چیزی دارین میتونین سوالتون رو عنوان کنین و خانم سوزان صفا جوابگوی سوالات شما عزیزان خواهند بود. در ضمن شما در یه رسانه دیگه هم فعالیت دارید. بله، خیلی ممنون. خواهش میکنم. من میخواستم فقط بگم که برای روزای دوشنبه هم از رادیو ونک میتونم به برنامه نیم ساعته من پوری خانم جان گوش بدن به اسم معجزه هیپنوتیزم که قدم به قدم تا الان 9th برنامه است. همه برنامه ها ضبط شده و شما میتونین عزیزان برین استفاده کنین. از چه طریقی میشه این رادیو ونک رو گوش کرد؟ اپشو در پلی استور هستش گوگل، وقتی سرچ کنین رادیو ونک و هر دوشنبه ساعت 1 بعد از ظهر من برنامه اونجا دارم راجع به اصلا هیپنوتیز درمانی چه هست و چه جوری انجام میشه توضیحات لازم رو میدم و اگر اشکال نداشته باشه یک بار دیگه من میخواستم بارکود رو بذارن در زیر تصویر. 100%. من تاکید میکنم عزیزان، برای فرزندان مخصوصا که بعد با خود شما بشینن این رو اسکن کنین با دوربیناتون و بذارین که فرزندان شما در جمع خانوادگی شما یک جمعی داشته باشن که توضیح بدن راجع به مشکلاتشون با خود شما و یا خود شما با اونها درد دلاتون رو بکنین و فضا باز بشه و این کتاب رو میتونین با اسکن کردن این بارکد همونطور که گفتم از روی آمازون تهیه بکنین. خیلی ممنون از شما که همچین کتابی رو
واقعا نوشتین و در اختیار مردم ایران قرار دادین. این کتاب با توجه به اینکه بچه های ما، اکثر کسانی که مهاجر هستن و خارج از ایران هستن، به خصوص در آمریکا هستن، چون دیگه اینا زبان اصلیشون زبان انگلیسیه، واقعا حتی بچه ها تو خونه انگلیسی صحبت میکنن و ایشون به این دلیل به زبان انگلیسی این کتاب نوشته که بیشتر مورد توجه بچه ها باشه، چون متاسفانه خانواده ها بین دو فرهنگه، بین بچه و خودشون گیر کردن و مسائل و مشکلاتی رو در پیش میارن و این کتاب باعث میشه که یک مقدار ذهن بچه ها آگاه تر بشه و آگاهی بیشتر داشته باشن نسبت به خانواده شون. دقیقا همونطوری که شما فرمودید. مرسی از توضیحاتتون. خواهش میکنم. به امید دیدار تا هفته آینده با تشکر از همه شما. خواهش میکنم. خدا نگهدار.